مهناز، آی مهناز، فقط از این مونای سلیت بانو بهت بگم که ببینی چقدر این برپریده است. تمام برنامه‌ش اینه که منو زخمی کنه. من فقط میگم خارشی روزگار، میخندن. آره میگم خارشی روزگار، فقط میخندن. چیکار کنم؟ اینقدر که این برپریده است اصلا. آره آفرین. حالا گوش بده، دو تا خواهرم داره عین خودشن. یکیش اینجا زندگی میکنه، یکیش انگلیسه. ببین فقط نمیدونی اینا چه برنامه‌هایی برای من پیاده میکنن. کافیه تو یکی از همین مهمونیایی که میگیره این خواهرش که ایرانه باشه، قشنگ با هم دیگه دست به یکی میکنن که منو بچزونن، زخمی میکنم. آره دقیقاً، ذاتشون خرابه. میگه من فقط میخندم. میسوزونمشون، کاری از دستم برنمیاد دیگه. حالا گوش بده، مثل اون خواهرش که تو انگلیسه رفته همون بیمارستانی که دنیا جهان بغض زایمان کرده، اینم رفته اونجا زایمان کرده. البته نمیدونم، اینا انقدر دروغ میگه آدم نمیدونه باور کنه باور نکنه. آره آره، خوش شانسن دیگه، همه خواهرها با آدمای پولدار ازدواج کردن. آفرین. ما فقط بخندیم دیگه، والا چی بگم دیگه. گوش بده ببین، مردمو بیچاره کرد، تون تون استوری میگیره میذاره. آره خواهرم تو همون بیمارستانی که دنیا جهان بغض زایمان کرده همونجا زایمان کرده، یکی از بهترین بیمارستانای انگلیس. زن دیوید بکام هم اونجا زایمان کرده. ما پولش اصلا برام مهم نبود، شوهر خواهرم گفته بود که باید تو بهترین بیمارستان زایمان کنی و فلان. اینو ببین چقدر عقده‌ای. بعد همه اینا رو استوری میذاشت، من که فهمی خندیدم. چقدر جالی من ور پریده است. آره ببین، حالا اینا رو گذاشت، دید من عکس العمل نشون ندادم، فکر کن زنگ زد به من. آره عزیزم، اینا دیدی استوریا رو؟ مثلا میخواست مطمئن بشه من دیدم و اینا. گفتم آره دیدم و اینا. گفت فهمیدی که آره گفت فهمیدی خواهرم که انگلیس اونجا زایمان کرده، بیمارستانی که دنیا جهان بغض زایمان کرده، زن دیوید بکام هم اونجا زایمان کرده. ببین فقط بهت بگم اینقدر اینا عقده‌این. خب بعد اینجوری میکرد، خواهرم گفته بود زن من باید توی بیمار بهترین بیمارستان زایمان کنه، آخه خیلی هم پول داره، اصلا پولمون براش مهم نیست، میخواست قشنگ منو بسوزونه. من چی بگم؟ من فقط گفتم که آره، من خیلی عادی برخورد میکردم، میخندیدم دیگه. بود چقدر قشنگ، چقدر عالی، چقدر خوب، اصلا نشون نمیدادم که دارم هرس میخورم. به خدا والا عزیزم چیکار کنم دیگه. ببین اینا چقدر عقده‌ای هن که دنیا جهان بخت الگوی ایناست. والا نه من اصلا ناراحت نمیشم، چیکار کنم. والا حالا با نوبت ما برسه بعد بریم چه بدونم یکی از این بیمارستان دولتی یا میلاد اینا زایمان کنیم دیگه. اینا فقط ببین زنای مردم چه خرجایی میکنن دختر. بال ببین آفرین، دقیقاً دیگه، میدونی که قدر اونا رو خیلی بیشتر میدونن. ما بعد بخندیم دیگه، چیکار کنیم؟ بخوایم هرس بخوریم سر هر چی که این جاریو انجام میدن، بخوایم هرس بخوریم که بعد دیگه پیر میشیم. ما عزیزم قربونت برم، بعدش جم. آره دیگه خواستم بهت بگم که این ورپریده دیگه. آفرین. آره بابا چیکار کنیم؟ والا اینجا چیزا ما ناراحت نمیکنه. قربونت برم عزیزم، مراقب خودت باش، خدا نگهدار.